سلام. امیدوارم که حالتون خوب باشه. اه، در ادامه مبحث آموزشیمون ما این جلسه کارمون رو با اه، آموزش کانفیگ آبجکت های سطح نتورک شروع میکنیم و مطابق با این شماتیکی که داریم جلو میریم. ما وقتی که میخوایم یک اینترفیسی رو کانفیگ بکنیم، عموما در شبکه انترپرایز اینترفیس رو در قالب یک اتشن در نظر میگیریم و بعد میایم و به نوعی ریداندنسی رو در سطح اینترفیس با این کار فراهم میکنیم. به چه درد میخوره؟ به درد این میخوره که خب علاوه بر این که ما یک افزایش پهنای باندی رو در سطح اینترفیس ارتباطیمون بین تجهیزات ایجاد میکنیم، بتونیم در صورت قطع شدن یکی از این اینترفیس ها به ادامه سرویسمون ادامه بدیم و مشکل برامون پیش نیاد. خب ما ابتدا یک نگاهی به این تنظیمات لایه اینترفیس میکنیم و بعد کارمون رو با کانفیگ پرچنل در F5 جلو می‌بریم. خب ما تنظیماتی که داریم در این لایه بسیار مشابه حالا تجهیزات دیگه هستش، به این صورت که ما یک سری اتریبیوت هایی داریم. اتریبیوت های LLDP هست که میخوایم ببینیم که چه چیزهایی رو ما در این لایه ارسال میکنیم و به نوعی این به تجهیزات داره تو لایه به نوعی لینک لیر بهمون داره منتقل میشه و ارسال میشه و به نوعی قابل درک هست توی تجهیزات دیگر ما، که این میتونه حالا دیسیبل باشه، فقط ارسال بکنه، فقط دریافت بکنه، یا سند و ریسیو داشته باشه. مورد دیگه ای که ما داریم اینجا این مود کاریمون هست که علاوه بر فورواردینگ و پسیو یک قابلیت ویرچوال وایر داریم که خیلی از جاها برای این که ما میخوایم دو تا به نوعی پورتی رو که داخل یک ترانک هستند به همدیگه متصل بکنیم و لزوما داخل شبکمون این تجهیز خیلی اکت خاصی نداره و به نوعی صرفا برای این میتونه استفاده بشه که حالا ما بیایم و بر اساس اون یک سمپلی رو از ترافیک داشته باشیم، که اینجا شما میبینید که ما میتونیم یک اسفلوی کانفیگ بکنیم و بیایم بر اساس حالا اون تایمی که بهش میدیم یک سمپلی رو از ترافیکمون ایجاد بکنیم، حالا به یک اسفلو کارکتری ارسال بکنیم و خب یکی از کاراش میتونه این باشه که خب همونجوری که میدونید این پروتکل اسفلو حالا با نتفلو فرقشون توی اون به نوعی حجم دیتایی هست که داره برای ما ایجاد میکنه با توجه به نوعی اون نقشی که داره، اون اکتیویتی که داره. ما اینجا یک سمپلی داریم، ولی خب توی نتفلو ما عملا داریم روی تمامی ترافیک صحبت میکنیم. خب وقتی که ما این تنظیمات رو انجام دادیم، میتونیم بیایم و این پورت هایی رو که داریم، پورت های ارتباطی رو که داریم مشابهش اگر بخوایم صحبت بکنیم، بیایم یک اتل چنل ایجاد بکنیم و روی این اتل چنل بیایم و ویلن ورودی و ویلن خروجی رو مشخص بکنیم. و وقتی میگیم اکسترنال ویلن، عملا به اون ویلنی که ترافیک کلاینت ساید رو داره به شبکه ما وارد میکنه یا از شبکه ما خارج میشه دلالت میکنه، و اینترنال ویلن اون سمت سرور ساید ما هست که حالا اینجا میتونه یک روتر باشه که معمولا حالا یک سویچ باشه، روتر باشه، یا فایروال باشه که حالا معمولا فایروال هست که بتونیم اون قاعده مالتی برندینگ رو هم رعایت بکنیم و به این صورت هستش. یعنی ما همیشه یک اینترنال ویلنی معمولا داریم، یک اکسترنال ویلنی داریم و اینجا هم میخوایم به همون ترتیب کانفیگمون رو جلو ببریم. خب ما برای اینکه آبجکت
حالا اتر چنل پورت چنل رو کانفیگ بکنیم اینجا در داخل F5 به عنوان ترانک میشناسیم که ما میایم اینجا یک اسمی بهش میدیم که حالا من میذارمش لگ 1 پورت هامون رو اد میکنیم زیر این لگ یک لینک سلکشن پالیسی داره که میتونه اوتو باشه میتونه مکسیموم بندویت باشه و یک فریم دیستریبیوشن هش که مشابه حالا تجهیزات دیگه ما یک مکانیزم به نوعی تصمیم گیری برای لود بالانسینگمون داریم که اینجا این مکانیزم تصمیم گیری مکانیزم تولید اون هش است که داره انتخاب میکنه که حالا بیفتم روی کدوم اینترفیس بر اساس هشی که داره و حالا میتونه سورس دستینیشن آی پی پورت باشه یا حالا سورس دستینیشن مک ادرس. موضوعی که ما همیشه باید حالا بیشتر بهش توجه بکنیم خیلی وقتا اینکه ما بخوایم بیایم در این لایه یعنی برای ایجاد به نوعی ریداندنسی روی پورتمون و افزایش فهمه باند پورتمون بیایم اتر چنل بکنیم و بیایم از لود بالانسینگ توی این لایه استفاده بکنیم. لود بالانسینگ یه سطح چنل شاید خیلی بهینه نباشه. کجا میتونه بهینه نباشه؟ جایی که ما داریم به عنوان سرویس دهنده یک یا دو تا سرویس بزرگ ارائه میدیم، پس قاعدتا دستینیشن آی پی میتونه یکسان باشه چون آی پی حالا نتی آی پی پابلیکی هست که ما به سرویس همون داریم میدیم یا حالا آی پی پرایویت که داریم بهش ارائه میدیم داریم پشت شارژ سرویس میدیم و میتونه خیلی وقتا واقعیت پورتش هم یکی باشه چون داره مثلا پورت 443 سرویس میده. حالا مشکلی که پیش میاد اینه که خیلی وقتا سورس هم میتونه یکی باشه، یعنی کلاینت های ما یا مشتری های اینترنتی ما، مشتری های مجموعه ما بهتره بگم، از پشت یک نتیم وارد شبکه ما میشن. حالا میتونه سرویس پرووایدر باشه یا هر سازمان بزرگی که یک سری آی پی اش حالا وایت لیست کرده و به ما اعلام کرده. مشکلی که پیش میاد اینه که خب ما میبینیم که بخش زیادی از ترافیکمون میفته روی یک اینترفیسمون و خب اینترفیس های دیگه‌مون به نوعی ترافیک کمتری رو دارن هندل میکنن و خب شاید ما اگه بیایم و به جای این راهکار از راهکار ECMP استفاده بکنیم که بیایم تو لایه روتینگ بیایم و با یک سری روت یکسان بین تجهیزاتمون این کار رو انجام بدیم بر روی اینترفیس های متفاوتی روت بکنیم، خب شاید بهینه تر باشه. ولی موضوع چیزی بود که خالی از لطف نتونستم خدمتتون بگم. و از اینکه حالا این لگمون آب شد که شد باید بیایم طبق قاعدمون بیایم و ویلن رو کانفیگ بکنیم. گفتیم که دو تا ویلن ورودی و خروجی داریم که باز زیر مجموعه همین نتورک ویلن میایم و اینجا حالا من یه دونه ویلن این سایت زدم که ویلن این سایتمون رو ویلن سی در نظر گرفتیم که میایم اینجا و پورت چنل رو انتخاب میکنیم و میگیم به صورت پک شده هست. اینجا ما کانفیگوریشن بیشتری داریم در سطح ویلن نسبت به کانفیگ آبجکت ترانک که حالا هم بهش میپردازیم. خب ما یه قابلیتی داریم از ابتدا به اسم سورس چک. این سورس چک چی کار میکنه؟ این سورس چک میگه که حالا میتونیم به عنوان یه قابلیت سکیوریتی بهش اشاره بکنیم. میاد میگه که ترافیکی که به من برسه به شرطی میتونم این رو قبول بکنم که بیام براش یک بیس روتی داشته باشم روی اون اینترفیس. به چه درد میخوره؟ موقعی که حالا ما یک سری ترافیک های اسپوف شده سمتمون میاد و لزوما مسیر روتینگشون چیزی نیست که واقعیت درست باشه. به طور مثال ما تجهیزمون داخل دیتا سنتر نیست، یک جایی گذاشتیم که روت های اسپسیفیک رو بلده، مثلا شبکه اینترنت رو از یک طرف بلده، روت های سرویس پرووایدر های مختلف رو ازشون بلده، یعنی میدونه چه پریفیکس هایی به سمت اونها هست. حالا این بسته واقعا به قرارگیری تجهیز ما داره
تجهیزی که توی در داخل دیتا سنتر لزوما شاید خیلی وقتا فقط یک دیفالت روت بلد باشه. تجهیزی که روی لبه اینترنت میتونه خیلی از این روت ها رو ما بهش یاد بدیم و حالا بیایم داخل ترافیکمون قرار بدیم، داخل مسیر ترافیکمون قرار بدیم و این میتونه بیا چک بکنه که اگه یک روتی رو از جای اشتباهی گرفت یا اصلا برای اون روتی وجود نداشت که اون اینترفیس بیاد و این رو دیسکارد بکنه. فقط چیزی که نکته‌ای که وجود داره اینه که اگه ما بخوایم این گزینه رو فعال بکنیم باید به نوعی تنظیمی که مربوط به اتول اصحاب هست در داخل کانفیگ دیسیبل باشه. اتول اصحاب قابلیت خوبیه که به ما اجازه میده که ما بتونیم بیایم فارغ از روتینگ عمل بکنیم و بگیم که هر ترافیکی رو روی هر اینترفیسی که گرفتی روی همون هم برگردون. به طور مثال ما در این شکل دو تا لینک داشته باشیم و هم ترافیک از این دیوایس بالا و هم از دیوایس پایین به باکس F5 ما برسه و اینها میتونن روت های یکسان داشته باشن، یعنی هر دوتا اینها دارن دیفالت روت به نوعی ما داریم سمتشون میفرستیم، دیفالت گیتوی های ما هستن و خب پس ما نمیتونیم توی این لایه بیایم و جدا بکنیم و خب ترافیکمون میتونه اگر بر پایه روتینگ باشه دچار مشکل بشه. پس میایم با این قاعده اتول اصحاب میگیم که آقا ترافیک از هر جا گرفتی روی همون اینترفیس هم برگردون، که این رو توی حالا تجهیزات دیگه مثل فورتیگیت هم با یک تنظیماتی میتونیم ما این قابلیت رو داشته باشیم که خب خیلی مفیده به نظر من، چون خیلی جاها شما پیش میاد که دارید مایگریت میکنید توی این تجهیزات که این سمت هستن و نیاز دارید در یک زمان حالا مدتی دو تا تجهیز دو تا فایروالی که ترافیک رو دارن به F5 میدن داخل مسیر ترافیکی باشن و خب گزینه خوبیه، یا اصلا میخواید تجهیزی رو بایپس کنید یا چیزی شبیه برید. خب ما گزینه دیگه ای که ببینم چه مقدار از تایم ویدیو من سعی کنم 3 دقیقه جمعش بکنم. ما گزینه دیگه ای که داریم قاعده CMP8 هست که بر اساس اون مقوله CMP که گفتیم اون به نوعی پکیجی که داره دریافت میکنه میگه که من روی به نوعی این رو روی کدوم تیم من بفرستم، یعنی تیمی که به این تجهیز حالا اختصاص دادم بفرستم، که حالا میتونه بر اساس مکانیزم دیفالت باشه یا حالا این مکانیزم سورس دستینیشن و دستینیشن پورت. ما یه مقوله دک تانل داریم که حالا مکانیزم روند روبین نمیتونیم براش داشته باشیم که مربوط به ترافیک های اوورلی ما میشه که حالا UDP هستن و مثلا مثل VXLAN که قاعده روند روبین رو میتونیم بر اساس برای لود بالانسینگشون داشته باشیم. و یک گزینه پرکاربردی که هست گزینه سینکوکیه. سینکوکی هم یکی از مکانیزم‌های امنیتیه که عملاً اینجا به ما یه کمکی میکنه. به طور مثال ما وقتی که یک سینفلودی رو داریم تجربه میکنیم داخل شبکه‌مون به این صورت است که خب یک کلاینتی، یک حالا باتی که لزوما خیلی چیز نیست، حالا هدلس هستش، میاد که سینی رو سمت ما میفرسته و لزوما نمیتونه بیاد اکه این رو هم جواب بده، سین اکه کلاینت اکش رو به ما جواب بده. افاکت چیکار میکنه؟ میره یک صف اینجا تشکیل میده و میگه که اگه این صف پر شد از سین، من میام و اینجا به ازای هر کدوم از این سین هایی که گرفتم یک حالا هشی رو حساب میکنم که بهش میگه کوکی و اینو میذارم داخل این سینکی که دارم به کلاینت برمیگردونم و اونجا انتظار دارم که توی اون کلاینت اک که بعدی که قراره من برسه من این رو ببینم و اگه اینو نبینم خب این رو من دیسکارد میکنم و یک مکانیزم که حالا خیلی خوب برای مقابله با حملات سنتلات. خب این چیزی بود که خدمتتون حالا برای این تایممو فکر میکنم که بیشتر از این جواب نده، به ادامه مبحثمون باشه برای جلسه بعد و اینکه خب این ویلن رو هم درستش میکنیم. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.